به نام خدا، با یک ویدئوی دیگه از مجموعه آموزش زبان ژاپنی ساکورا مانابی همراه شما هستیم که توی این ویدئو میخوایم به این موضوع بپردازیم که زبان ژاپنی یا زبان کره کدومش واسه شما مناسب تر هست. تا حالا دقت کردی که خیلی از افراد میرن سراغ یادگیری یه زبانی و بعد از چند ماه متوجه میشن که اون زبان به دردشون نمیخورد؟ مشکل اصلی ما اینه که اکثر ما بدون شناخت هدف و بدون مقایسه واقعی یک زبانی رو شروع میکنیم و بدتر از همه اینه که بعد از چند ماه انگیزمون رو از دست میدیم و همچنین کلی زمان و انرژی هم هدر میدیم. من انجام که بهت بگم چطور با یه روش ساده دقیقاً تشخیص بدی کدوم زبان برات مناسب تره. پس بیا با هم ادامه بدیم. شاید برات جالب باشه که بدونی زبان ژاپنی و کره‌ای از نظر گرامری تقریباً مثل دو قلو هستن. بله، درست شنیدی، هر دو از ساختار فاعل، مفعول و فعل استفاده میکنن. و خبر خوبه دیگه این که هیچ کدومشون تون صدای به خصوصی ندارن، برخلاف زبان چینی که یک تون به خصوصی واسه تلفظ حروف نیاز هست، ولی زبان ژاپنی یا کره‌ای این ویژگی رو ندارن و هر دو دارای سیستم احترام هستن. و نکته بعدی اینه که خیلی از کلماتشون ریشه چینی مشترکی دارن، یعنی اگه یکی رو یاد بگیری نصف راه رو برای اون یکی هم رفتی. حالا بریم سراغ تفاوت‌های کلیدی که کمک میکنه بهتر تصمیم بگیریم. اگه بهت بگم میتونی الفبای کره‌ای رو در کمتر از 1 هفته یاد بگیری، باور میکنی؟ آره، هانگول خیلی ساده است، ولی توی زبان ژاپنی باید کانجی یاد بگیری که زمان بره. از طرفی تلفظ زبان ژاپنی خیلی راحت‌تر زبان کره‌ایه. و نکته بعدی در زبان ژاپنی اینه که تلفظ حروفش جز حرف تسو که شاید کم سخت باشه، بقیه حروفش واقعا ساده و راحته. ولی زبان کره‌ای واقعا حروف صدادارشون تلفظ کردنشون خیلی زیاده. زبان کره‌ای از 40 تا حرفی که داره 21 تا حرف مصوت یا صدادار داره و 19 تا حرف صامت یا بی صدا، یعنی تعداد حروف صدادارشون بیشتر از حروف بی صداشون هست که واقعا تلفظ کردن حروف رو در این زبان سخت میکنه. از اون برای ولی خب مثلا الفباش راحت تره به نسبت زبان ژاپنی. راستی اگه تا اینجای ویدیو واسه جالب بود و میخوای از این به بعد کلی محتوی آموزشی راجع به زبان ژاپنی ببینی، همین الان کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن که ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. بریم که کلی نکته طلایی دیگه داریم. حالا بریم سراغ این که کدوم زبان رو توی دنیای واقعی بیشتر استفاده میکنن. خب زبان ژاپنی بیشتر واسه مثلا انیمه ها، مانگا ها یا سفر به خود کشور ژاپن یا تجارت با خود کشور ژاپن استفاده میکنن. ولی از زبان کره‌ای واسه حالا کی‌پاپ، کی دراماهای فیلم‌های کره‌ای برای سفر به ژاپن یا حالا تحصیل در کشور کره جنوبی یا حالا شمالی میتونه مورد استفاده قرار بگیره. خب بیاید خیلی سریع این تفاوت‌ها رو با هم دیگه مرور کنیم. بیایید خیلی سریع ویژگی‌های این دو تا زبان رو با هم دیگه مرور کنیم. زبان ژاپنی تلفظش خیلی آسونه، ساختار گرامری ساده‌ای داره و برای انیمه و مانگا و اینجور چیزا بیشتر استفاده میشه، ولی خب مثلا کانجیشی خورده یادگیریش زمان بر هست. زبان کره الفبای خیلی راحتی داره و سریع میتونید یادش بگیرید. گرامر شبیه زبان ژاپنی است و زیاد تفاوتی باهاش نداره. برای کی‌پاپ ها و کی دراما ها استفاده میشه، ولی خب حالا مثلا تلفظ چند تا حرفش واقعا پیچیده و سخت هست. خب دیدی که چقدر راحت تونستی با این چک لیست تصمیم بگیری؟
اگه این ویدیو به دردت خورد و یه ذره از اون سردرگمی رو کم کرد، یک لایک براش بزن تا آدمای بیشتری هم بتونن این مقایسه رو ببینن و انتخاب درست داشته باشن. اگر هم هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی، همین الان میتونی سابسکرایب کنی که توی مسیر یادگیری تنها نمونی. خب با توجه به اینکه مجموعه ساکورا مانابی آموزش زبان ژاپنی رو داره در حال حاضر، برای اینکه تا آخر ویدیو همراهمون بودی، یه پیشنهاد ویژه براتون دارم. دوره الفبای هیراگانا و کاتاکانا که خب اولین قدم برای یادگیری زبان ژاپنی هست که این دوره شامل 6 جلسه آموزش ویدئویی جذاب هست، همراه با فایل تمرینی نوشتاری و پشتیبانی خود مدرس. این دوره رو که قیمت اصلیش هست 1,390,000 تومان در حال حاضر، با تخفیف ویژه میتونید با قیمت 690,000 تومان تهیه کنید، یعنی تقریبا 50% تخفیف. خود تخفیفش هم JP or KR هست. جهت ثبت نام یا میتونید از لینک که داخل توضیحات ویدیو اومده استفاده کنید یا به آیدی زیر در این 4 پیام رسان ایتا، روبیکا، بله یا تلگرام پیام بدید. حرف آخرم به شما اینه که خلاصه این فرصت استثنایی رو از دست ندین، چون که از این فرصت ها خیلی کم پیش میاد و اگه مایل هستید و تمایل دارید که زبان ژاپنی رو یاد بگیرید، از این فرصت تخفیفی که واسه شما مهیا شده میتونید استفاده کنین. زبان ژاپنی منتظر شماست.